صحرای تو بر ساحل عاشق، شام و غم و انده ببر از دل عاشق. من ساحلم و تشنه لبم آبی حیاتم، باری گذرینه کن از ساحل عاشق، باری گذرینه کن از ساحل عاشق. کوه‌ها را پشت هم بینم سوار، رودها را بگذرم پیتی بهار. همدری دل را کشایم از شرار، می شود تولید شعری تاجیکی. یاد آرم عینی آزاده را، مردی بر خلقش جهان داده را. خوب خوانم سطر ترسون زاده را، می شود تولید شعری تاجیکی. خنده باقی و لطفی مرشکر، دائما باشد گر پیش نظر. در دل اولادهای معتبر، می شود تولید شعری تاجیکی. نوعروسان تا شوند آیینه چهر، مادران بینند از فرزند مهر. با خیالی بخت خوش زیری سپهر، می شود تولید شعری تاجیکی. من ندانم چیست آخر در جهان افروختن، یا حیات آدمانی پاک را آموختن، یا شکفتن در همین ره از هوای مهر یار، یا که اندر آتش جبر و جفایش سوختن. در زبان ملت من عشق این پاکیزگی است، هر کس این معنا نفهمد آدمی پاکیزه نیست. عاشقان گویند اگر بیهوده حرف از عهد خود، فرق بین بوالهوس یا مردمی عاشق چیست؟ بود روزه آن چه روزه باطناً می سوختم، گشته خاکستر ولیکن باز می افروختم. خاکی راه یار گشتن یا که خاکستر شدن، کاش من از مردمانی پاک می آموختم. دل ز دل بردار می نازد همه، از وفای یار می نازد همه. این بهارستان تماشا کردنی است، چشم آتش بار می نازد همه. لاله بینم به دستی لاله، خاطری سرشار می نازد همه. اندرون دل سرود کوه هاست، گوشی منتدار می نازد همه. از دل شب آفتاب باید برون، بخت نصرت یار می نازد همه. موج دریا در کنارم جا گرفت، جانم از این کار می نازد همه. از بقای روزگاری نیکفال، از بقای روزگاری نیکفال، زاده انصار می نازد همه. دل ز دل بردار می نازد همه، از وفای یار می نازد همه. از نخستین نگاه در دل من آتش عشق تو شرر انداخت. از نخستین نگاه منزل من در خیالم نگاه نو پرداخت. از نخستین نگاه چشمت را آفتابی سپهر دانستم. از نخستین نگاه خشمت را شعله صدق مهر دانستم. از نخستین نگاه بالیدم که تو این گونه تازه بنیادی، در تنت کرته نکو دیدم که نمودم درون دل شادی. روی دسترخوانت ای دهقان، ز نعمت باد پور. خاندانت از فراغت، از حلاوت باد پور. بهر استقبال کشور کارهای تو سره، همت و مردانگیت از صداقت باد پور. رزق و روزی تمام عاشقان از لطف توست، مغز اندر مغز جانت از محبت باد پور.
سرزمین تاجیکان از فیض دستانت شکوفت. آن دلی بیکینه تو از شفاعت باد پور. دانه مهر و وفا را بهر فرزندان بکاش، تا صباح عمر آنان از سعادت باد پور. بس که دل خون جگر شد، جام صهبا ریخت ریخت. سیل اشک از چشم من مانند دریا ریخت ریخت. ذاتش عشق تو جانان جسم و جانم سوخت سوخت. باده شادی ز جام دل نگونسا ریخت ریخت. چشم شهلای از دل صبر و قرارم برد برد. خون انصاری ز نوگ تیغ برا ریخت ریخت. مژده شادی ز گلستان عشق، میرسد اندر چمنستان عشق. فصل بهار طرف چمن، ساز خوش باده نر، کوشش و امکان عشق. گروخ رعنا به تو باشد ندیم، روشنی آرد به شبستان عشق. ساقی ایام بدهد جام می، نوشم و گویم دل و وجدان عشق. عاشقم انصاری به آن تازه گل، تا بکنم عهد دوچندان عشق. عاشقم جانا به آن چشم سیاه قربان شوم. جان سپارم بهر هر یک خوشنگاه قربان شوم. هر زمان با شوق و ذوق دیدن روی شما، آیم و بینم جمال همچو ماه قربان شوم. در تلاش و اشتیاق چهره خندانتان، جان شیرین را ببخشم بی پناه قربان شوم. دل گرفتار دو زلف عنبرین بوی شماست. ای عزیزم در تماشاگاه راه قربان شوم. عاشقم انصاری بینید، عاشق چشم شما. نو به نو خوانم سرودی نیکخواه قربان شوم. این دل ز چه آزاری مرا میخواهد، غم خوردن بسیاری مرا میخواهد. این عالم عشق بی خبر از حالم، اقبال ستمگاری مرا میخواهد. یک سر که همیشه با خیالت بند است، یک دل که فقط با دل تو پیوند است. ما و تو چرا به هم نمی پیوندیم، بیگانگی و دوری ما تا چند است. برای خاطر دلدار دل هست، برای دیده بیدار دل هست. سرود زندگی پایان ندارد، که اندر رونق هر کار دل هست. کنون خواهم که با دل کار دیگر، که وی نبض زند با نبض کشور. ز هر فتح وطن خوشحال گردد، نوای بخت و شادی را کند سر. چشمم به نگاه دل پسندت قایل، دل بر دل شاد و ارجمندت قایل. با عقل بلند خود برآورده نام، عقلم به همان عقل بلندت قایل. در دست تو چون کتاب خود را دیدم، من شادی به حساب خود را دیدم. هی هی به دوگانه های خود می خواندی، دیدم نه کتاب خواب خود را دیدم. مهری وطنی ما، با چمنی ما. مهری وطنی ما، با چمنی ما. صدق و ببخشم بر جان و تنی ما. صدق و ببخشم بر جان و تنی ما. با بخت و نشاط آسوده حیات، با بخت و نشاط آسوده حیات. در خدمت کشور با عزم و ثبات، در خدمت کشور با عزم و ثبات.
ما طالب صلحیم، ما طالب صلحیم، ما طالب صلحیم، ما طالب صلحیم. هر یک زفری ما در ساحه هر کار، صد ضربه رسانه بر دشمن مکار. هر یک زفری ما در ساحه هر کار، صد ضربه رساند بر دشمن مکار. پرچیه مایا بر صلح نگهبان، پرچیه مایا بر صلح نگهبان. مهرش بسری ما یک عمر نور افشان، مهرش بسری ما یک عمر نور افشان. ما طالب صلحیم، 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 ما طالب صلحیم. در بر کوه چون محبتی صاف، که در آغوش دل شود جاگیر. جای بگرفته است دهه من، دهه خردکی نظر ناگیر. آسمانش گمان کنی بام است، کوههایش ستون برای آن. ماه در شب چراغ دوره مگر، که به سقفش شده است آویزان. حلقه کوههای پست و بلند، پاسبانان معدنی بایند. گوی آنها نموده دستی به دست، مخزنی گنج خلق می پایند. گرچه امروزها برای من شهر آغوش گرم بگشاده است، لیک گهواره جوانی عمر دهه من همیشه در یاد است. من از آن فخر کرده می نازم، چون رود حرف از دیاری کبیر. هست در آن شریک دهه من، دهه خردکی نظر ناگیر. گر هم سفرت خوب، سفر هم خوب است. در پیش رهت ساهی و کمر هم خوب است. با هم سفری خوب جهان را گذری. چشم دل شب روی سحر هم خوب است. شب می شود و تا به سحر بیدارم، از بهر چی جبر می کند دلدارم. جان در کف دست راهیوه را می پایم، تا در قدم مبارکش بسپارم. یک سر که همیشه با خیالت بند است، یک دل که فقط با دل تو پیوند است. ما و تو چرا به هم نمی پیوندیم، بیگانگی و دوری ما تا چند است. صاحب ایجادم ولیکن هر کجا نیستم پسند. راز دل را چون بگفتم بر شما نیستم پسند. زار میگیریم عزیزم دل ز هجرت پاره شد.
باز آوردم سخن به انتها نیستم پسند. یاران چون نکویید نکو کار شوید، دیدید که غم دید کسی یار شوید. لاف نزنید هرگز از مردی خیش، بر شخص جفا دیده پرستار شوید. می فخرم از آن یار که یاری دارد، غم دیده رسوم غمگساری دارد. شادی و غمی حیات را با یارش، تقسیم نموده کامگاری دارد. بالین به سر از کتاب کرده این بچه همیشه تا سحر خواب، گوید همه دم که خوب می شد تیار شود که درس در خواب. بر قله کوه علم آیا با خواب و خیال می توان رفت، هی هی چونین آرزوی پوچ را تنبل نکند کی می کند پس. دل ز هجرت پاره گردید من ندانم چاره چیست، چاره را خواهم که یابم دلبری عیاره چیست. ای ز حالم گر بپرسی جان سپارم بهر تو، سیر بنمایم به کویت این دل سیاره چیست. یک دمی آیی به نزدم با سرور پرسم چنین، عشق چیست و انتظاری چیست و سنگ خاره چیست. با تبسم گر بگویی سنگ خاره دل مراست، باوری بنموده گویم پس دلی صد پاره چیست. گردمی آیی به نزدم صدقت انصاری باد، نازم و پرسم حبیبم عاشق آواره کیست. شود روزی که عقل من رسا باشد رسا باشد، نصیب من زیار من وفا باشد وفا باشد. گل رویش گل باغ بهار من بهار من، حیاتم را ز حسن او صفا باشد صفا باشد. درم را کفتند و نامه دادند، سحر بود این آیا خواب دیدم. درم را کفتند و نامه دادند، مگر بر قله مقصد رسیدم. گرفتم نامه را با دستی لرزان، پسی در شق شدم من مات ماندم. برای نامه دیدم چون خطی آن، کشادم با هراس و بخواندم. درم را کفتند و نامه دادند، سحر در پیش چشمانم دیگر تافت. درم را کفتند و نامه دادند که آن در سینه من عکسی خود یافت. پس از هر یک شبی بیخوابی من، همین یک صبح نو ارزنده آمد. مگه آگه بود از ناتابی من، که ناگه روحی وی از در آمد. برای هر یک حرف آن خط ذهن ماندم، نماییدم به آن حالت تصور. نمیدانم نامه خواندم یا نخواندم، که فکرم رفت بر آن دیهی دور. درم را کفتند و نامه دادند، به بیداری است این یا به خواب دیدم. درم را کفتند و نامه دادند، بله بر قله مقصد رسیدم. هر غنچه که در پیش نظر می خندد، از شبنم و از باد سحر می خندد. هر نکهت موی تو رسد جانب من، آنگه دل من طرز دیگر می خندد. زنده بودن در هوای کوهسار ارزنده است، زنده بودن با نوای آبشار ارزنده است. با کمال مهر چون از در آید آفتاب، راستی هم زنده بودن صد بهار ارزنده است. آفرین آینده اولاد بهت پاک را، آفرین عشق دل مردان نصرتناک را. دولت ما خلق ما از این حیات بیزوال، میپسندد اهل دل را مردمی بیباک را. کوهسار و بخت ما شد در زمانی نو بلند، پایه های تخت ما شد در زمانی نو بلند. در وجود ما محبت هست از نام دیار، زنده باد این دیار در جهانی آوازمند.
آتش مهر در دل ما جای گرفته عمر باد. دوستی خلق ما بود محکم نهاد. تاجیکستان یک گل از نوبهاری کشور است. تاجیکان دارند بر فردای خوشتر اعتقاد. هر سرودی دلکش را ابتدای و انتهاست. بر سرودی آدم و عالم ولی یک ابتداست. راه ها در زندگانی آنقدر هم راست نه. راستی راه دلها بهر مایان مدعاست. زنده بودن در بقای که ساران آرزوست. زنده بودن با نوای آبشاران آرزوست. وطن من ساز و آهنگ تو را با شوق می بوسم. بهار و باغ صدرنگ تو را با شوق می بوسم. زمین و ریزه سنگ تو را با شوق می بوسم. کز آنها لذت این عمر شکربار می بینم. ما در ادامه برنامه بزم شعر بیت برک را در اساس اشعار استاد فیض‌الله انصاری آغاز می نماییم. اگر در خاندان دوست آید لحظه شادی، شتاب از فکر ما همواره سوی خاندان دوست. ترانه در دل پرآرزو ترانه بشد. زمانه در قدم دوستان زمانه بشد. در زبان ملت من عشق این پاکیزگی است. هر کسی این معنی نفهمد آدمی پاکیزه نیست. ترحم کن که در اندیشه بزم وصال من ز تنهایی دلم خون و زداد صبر خاموشم. ماهی نیست دلی من که تو برشست آری. راهی نیست که آن را تو به بنبست آری. اقتدار من از بقای توست. افتخار من از هوای توست. تاجیکان در این زمانه با فرح، با همین فهمیش یگانه با فرح. هر یک سخنت ما را که در گوش شود، در گوش شود مگر فراموش شود. دل ز دلبردار می نازد همه. از وفای یار می نازد همه. ای ز حالم گر بپرسی جان سپارم بهر تو. سیر بین مایم به کویت این دل سیاره چیست. تاجیکستان شرف و هستی ماست. دوستی است عاقبت فضل جهان. نرسیدم به وصال گل خندان افسوس. نچشیدم ز لب میگون جانان افسوس. صفای تازه انصاری به دل نوری صفا دارد. نمی آید به من زان که مرا خندیده است امروز. ز خاک پای تو بر دیده خود توتیا کردم. برای دل فقط عشق تو را من متکا کردم. من از جبر تو می نالم به حال من ترحم کن. ترحم کن که با این شادی دل انتها کردم. می فخرم از آن یار که یاری دارد. غم دیده رسوم غمگساری دارد. در عالم تا محبت است یاران در امان باشد. که من با شعر انصاری شما را آشنا کردم. خواهم که سر همت اعلا بودن. در خدمت خلق خود توانا بودن. بدبختی و ناکامی انسان در چیست؟ در جمعیت بودن و تنها بودن. با عالم تا محبت هست یاران در امان باشه. من با شعر انصاری شما را آشنا کردم. ز خاکی پای تو